مسابقه بزرگ نقاشی، رقابتی که با اشتراک بیش از 600 هنرجو در کابل برگزار شد. در سه بخش مدل زنده است، مدل پنسلی است، مدل چاپ شده است که همون مدل زندهش با رنگ‌های روغنی کار میشه و دو بخش دیگه هم مدلش زنده است، پنسلی کار میشه. بیشتر اشتراک کنندگان این رقابت بانوان بودند، دخترانی که با مسدود شدن مکاتب و دانشگاه ها از رویاهایشان فاصله گرفتند و اکنون میخواهند از طریق هنر نقاشی به آن برسند. من نقاشی را دوست ندارم. نقاشی برای من مثل یک رویای میمونه. من میخوام در عرصه نقاشی به اوج برسم. تنها یک علاقه‌مندی نیست، مثل یک سرگرمی نیست، برای نقاشی برای یک رویایی است که من میخوام اون رو به واقعیت تبدیل کنم. سنف 12 بودم، خیلی هدف ها داشتم، خیلی رویاهایی داشتم به خاطر رسیدن به اونا، اما با آمدن امارت اسلامی خب تاثیراتش خیلی زیاد مون، چون خیلی از هدف های ما کلا مثل یک پرنده‌ای که داخل قفس مفته ما یک چیز شدیم تمام ما. برگزار کنندگان این برنامه میگویند که هنرجویان از سراسر کابل در این رقابت که در سه بخش مجزا راه اندازی شده اشتراک دارند و هدفشان نیز شناسایی و رشد استعدادهای هنری است. هدف از برگزاری همچی برنامه انگیزه دادن است، کشف استعدادها است، کشف کسایی که واقعا لایق هستند و تعداد اشتراک کننده ما هم که تقریبا 600 نفر است و 80% از این بخش طبقه اوناس است. بنا به شرایط پیش آمده که فعلا طبقه اوناس به مکاتب رفته نمیتونه و امسال سهم بیشتری را در این بخش گرفته است. اشتراک کنندگان این رقابت میگویند که محدودیت های موجود راه های زیادی برای انتخاب آینده برایشان نگذاشته است و اکنون هنر نقاشی را تنها معبر به سوی فرداهای بهترشان میدانند. به هنر علاقه داشتم، اما وقتی که مکتبا بسته شد، یعنی قبل از اینکه مکتبا بسته شد و مصرفیت های ما زیاد بود، یعنی خودم در مکتب علوم را بودم و باید بیشتر درس میخواندم، کورس اساسات میرفتم، انگلیسی میرفتم، خب وقت نمی داشتم که بیایم نقاشی کنم، اما وقتی که مکتبا بسته شد ای باعث شد که من بیشتر به هنر رو بیارم. آنان به هم نسلانشان توصیه میکنند که تسلیم محدودیت ها نشوند، راه برای رسیدن به اهداف آیندهشان بیابند و ناامید نشوند. برای شما دوستایی که در خانه هستین و نمیخواین کدام کاری انجام بدین، ما میخواییم که برای شما نقاشی را معرفی کنم، چون واقعا یک هنر بسیار زیبایی است که ما میتوانیم همه گپ هایی که در دل ما سر به تصویر بکشیم. بسته شدن مکاتب فقط این است که مثلا راه پیشرفت از اینا بسته شده، هیچ وقت این فکر نکنن، بخاطر که هزاران امکانات دیگه هست، میتونن که از دیگر راه استفاده کنه، میتونه خیلی پیشرفت کنه و همیشه رویایی که داره دنبال کنه و هیچ وقت ناامید نشود. اگه تسلیم شدن یعنی باختن، نباید همیشه برای که میرن ادامه بدن. هر یک از اشتراک کنندگان درک متفاوتی از نقاشی و آرزوها و انتظارات متفاوتی از این هنر دارند. ما توسط هنر یک تمدن نگاه میکنیم. تمدنایی که امروز ما در تمدن مصر باختری بیشتر امو هنری که در زمان بوده و تمدن امروز به ما معرفی میکنه و ما کوشش میکنیم آثار خلق کنیم. فردایی که ما نبودیم آثار ما از طریق بیننده هایی که داره امی حصر ما را تمدن ما را تشریح کنند. و خیلی علاقه خاص دارم به نقاشی و امیدوار هستم که در این مسابقه مقام اول را بگیرم. میخوایم ادامه بدم تا به یک جای برسم و هدف من است که خب از طریقش درآمد داشته باشم. مسئولان برگزار کننده این مسابقات میگویند که این رقابت برای سومین سال متوالی از سوی این بنیاد خیریه برگزار میشود. به گفته آنان 7 داور قرار است آثار این رقابت را گزینش کنند و نتایج آن نیز به روز جمعه اعلام خواهد شد. مسئولان برگزار کننده میگویند که این مسابقات محدود به هنر نقاشی نیست و در بخش های دیگری به شمول اصول عقاید و تجوید قرآن کریم نیز برگزار شده است. مسئولان برای 52 تن از برندگان این مسابقات جوایز نقدی، بورسیه تحصیلی و بعضی جوایز دیگر مد نظر گرفتند.